سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم به بررسی 5 ویتامین بپردازیم که در کوچک شدن پروستات نقش اساسی دارند. اولین ویتامین روی میباشه. بیش از 16 مطالعه گزارش کردند که روی در سرطان پروستات در مقایسه با بافت نرمال و خوشخیم پروستات به طور قابل توجهی اثر موثری داره. سطوح بالای روی برای حفظ سلامت و عملکرد پروستات به دلیل نقش اون در آپوستوز یا برش چرخه انباشته شدن سیترات ضروری می باشه، در حالی که این فرایند متابولیک منحصر به فردی در سلولهای پروستات ایجاد میکنه و سطوح بالایی از آزاد شدن سیترات رو در مایع پروستات به عنوان یک جزء اصلی در منی تضمین میکنه. ویتامین روی همینطور بر روند تولید انرژی تاثیر منفی میذاره. از این رو هنگامی که سلولهای پروستات دچار بدخیمی میشن و سلولهای سرطانی توانایی خود رو برای تجمع روی از دست میدهند، ادامه چرخه انباشته شدن سیترات باعث آزاد شدن انرژی میگرده و رشد سلولهای بدخیم در پروستات رو برای سلولهای انرژی سا کارآمدتر میکنه. مقدار توصیه شده مصرف روزانه روی به مقدار 15 میلی گرم می باشه و روی رو میتونید از طریق غذاهایی مانند دانه کدو تنبل، صدف، آجیل و لوبیا و یا میتونید که مکمل‌های اون رو روزانه مصرف کنید. دومین ویتامین بتاسیستروله. بتاسیتوسترول یک استروئیل گیاهی با ساختار شیمیایی مشابه کلستروله. این مواد گیاهی هستش و در مواد گیاهی مانندیه که در سبزیجات، میوه‌ها، دانه‌ها و مغزها یافت میشه. گیاهانی مانند نخل اره‌ای و پکنوم آفریقایی حاوی بتاسیتوسترول هستند و به طور سنتی برای درمان مشکلات پروستات استفاده میشن. برخی تحقیقات نشان میدهد که ممکنه با محدود کردن میزان کلسترول وارد شده به بدن به کاهش سطح کلسترول هم کمک بشه. همچنین روی میتونه به پروسترول متصل بشه تا به کاهش التهاب پروستات هم کمک کنه. این آزمایشات در مدت 6 ماه انجام شد. محققان مردانی را که در طول این 6 ماه بتاسیتوسترول مصرف کرده بودند پیگیری کردند و دریافتند که آنها همچنان پس از 18 ماه کاهش علائم رو تجربه کردند. مطالعات همچنین نشان دادند که این نوع بهبودی ها در تخلیه مثانه از ادرار به خوبی داروهای تجویزی عمل می کنند. همینطور فیتواسترول که به طور طبیعی در منابع گیاهی مانند بادام زمینی، لوبیا، روغن زیتون و روغن بادام زمینی وجود داره، به نظر میرسه رشد تومور پروستات رو تا بیش از 40% کاهش میده و از گسترش سرطان به سایر قسمت‌های بدن مانند غدد لنفاوی و ریه ها جلوگیری میکنه. تقریباً 50% این تحقیقات از آزمایش‌های تغذیه‌ای در دانشگاه بوفالو در نیویورک انجام شد. سومین ویتامین لیکوپن هست. لیکوپن به عنوان یک آنتی اکسیدان اصلی رژیم غذایی متعلق به خانواده کاروتنوئیدها است و در میوه‌ها یا گیاهان قرمز و زرد یافت می‌شوند. به طور عمده لیکوپین در هویج، هندوانه، پاپایا، مارچوبه و زردچوبه وجود دارد. شواهد در مطالعات انسانی و حیوانی هیچ گونه عوارض جانبی لیکوپین رو گزارش نکردند. در واقع مصرف 3 گرم در کیلوگرم در روز از هر دو شکل لیکوپین طبیعی بوده، هیچ گونه عوارض جانبی ناخواسته در بر نداشته. بنابراین تعیین حداکثر محدودیت برای جذب لیکوپن ضروری نیست. همینطور میانگین جذب روزانه لیکوپن بین 1 تا 5 میلی گرم در روزه. اما مصرف زیاد سبزیجات به عنوان مثال گوجه فرنگی و میوه‌ها میتونه دریافت لیکوپین رو تا 20 میلی گرم در روز یا بیشتر افزایش بده. در طول مطالعه مشاهده شد که اکثر تحقیقات انجام شده برای بررسی اثرات لیکوپین ها با استفاده از محصولاتی که درصد آن بین 10 تا 20 گرم بوده انجام شده. با این حال در برخی از روش‌های جدیدتر تولید لیکوپین خلوص بالای 30% نیز مشاهده شده.
در حال حاضر در بازار محصولاتی به شکل قرص، ژل و کپسول حاوی لیکوپین با مقادیری بین 5 گرم موجود می باشه. ویتامین بعدی ویتامین C می باشه. یک متاآنالیز نشان داده که مصرف ویتامین C در رژیم غذایی با خطر ابتلا به سرطان پروستات ارتباط معکوس داشته. کارشناسان دریافتند به ازای هر 150 میلی گرم در روز خطر ابتلا به سرطان پروستات 9% کاهش یافت. این نشان می‌دهد که ویتامین C موجود در غذا میتونه از شروع سرطان پروستات جلوگیری بکنه. همینطور داده‌های بیشتر نشان می‌دهد که پس از 10 ماه درمان با IVC که دستگاهی است که میتونه از بالا رفتن لخته‌های خون به ریه جلوگیری بکنه، تومور عروقی موجود در بخش چپ پروستات با سونوگرافی قابل تشخیص نبود و این به این معناست که اگرچه داده‌های مربوط به درمان IVC روی سرطان کل محدوده، اما این شواهد ممکنه نشان دهد که ویتامین C فعالیت ضدی دارد. سایر مواد مغذی که میتواند به پروستات کمک کند اسیدهای چرب امگا 3، لیکوپین و فیبر میباشند. مصرف زیاد امگا 3 منجر به کاهش مرگ و میر و عدم بروز سرطان پروستات میشه. همینطور برای مصرف ویتامین C میتونید انواع سبزیجات و میوه ها رو در رژیم غذایی خودتون قرار بدید، مانند مرکبات، بروکلی، توت فرنگی، فلفل و همینطور مکمل ها نیز میتونن کمک کننده باشن. ویتامین C به شکل قرص و هم به شکل خوراکی به راحتی جذب بدن میشن. ویتامین بعدی ویتامین D می باشه. به احتمال زیاد به نقش اون در حفظ سلامت استخوان‌ها و کمک به بدن برای جذب کلسیم آگاه هستید و شاید تعجب کنید که بین ویتامین D و سرطان پروستات نیز ارتباطی وجود داره. مردانی که کمترین میزان ویتامین D را دریافت کردند بیشترین خطر ابتلا به سرطان پروستات را داشتند و مردانی که سرطان پروستات داشتند سطح ویتامین D کمتری رو مصرف کردند. اما در مردانی که سطوح سالم ویتامین D داشتند سرطان‌های تهاجمی کمتری دیده شد و میزان مرگ و میر ناشی از سرطان پروستات کمتر بود. همینطور نرخ سرطان پروستات در ایالات متحده در مناطقی که کمترین میزان نور خورشید رو دارند بالاترین درصد گزارش شده. طبق گفته مؤسسه ملی بهداشت میزان توصیه شده برای مردان زیر 70 سال 600 واحد در روزه و برای مردان 70 سال به بالا باید روزانه 800 واحد دریافت کنند. در اینجا چند منبع طبیعی ویتامین D رو توضیح میدیم. ماهی‌های چرب مانند سالمون، تون ماهی و ماهی خال مخالی و روغن کبد برای مقادیر زیادی ویتامین D می باشد. همینطور بدن ویتامین D رو از طریق قرار دادن روزانه پوست بدن در نور آفتاب می سازد. در این حال مهمه بدانید که اشعه ماورای بنفش منشأ سرطان پوست در بیش از 1.5 میلیون آمریکایی است که به دلیل قرار گرفتن در معرض نور خورشید و همینطور در صورت عدم استفاده از کرم ضد آفتاب می باشد. پس در صورت عدم استفاده از کرم ضد آفتاب باید فقط مدت 10 تا 15 دقیقه 3 بار در هفته از آفتاب استفاده کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید، اونو با دوستان و عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برای ما هم بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت